اگه تو هم دوست داری ایمت خیلی قوی بشه و انمی رو راحت لیزر کنی و تو 1 ثانیه بندازیش، مثالش هم همین قسمت. ببینید انمیش فقط چی میگه. خب سه مادر آدم کلو مادر تو گاییدم. پس با من همراه باش که تنظیماتی که خودم استفاده میکنم و بهت بگم که ایم تو هم مثل من لیزر بشه رو طرف. برو بریم. قدم اول این آموزش وارد تنظیماتت میشی، تنظیمات قبلی رو میاری، وارد بیسیک میشی و قسمت بیارمون. یکم که میری پایین یه دونه گزینه هست به اسم سینک ADS FOV تو اسکوپ زوم. اینی که الان دارم خاموش روشنش میکنم. خب اونو روشن میکنی، تمام تیکاش هم میذاری، میای پایین اینجا کامرا FOV قسمت FOV رنج، اینو میاری حتما رو 60، میتونی 70 هم میتونی بذاریش ولی 60 بهترین حالتشه که بتونی دید بهتری داشته باشی نسبت به انمی و راحت تر بزنی. ADS FOV کرو هم که باید حتما خاموش کنی چون واقعا یه چیز مزخرفیه، یه دفعه اسکوپ زوم میشه رو انمی، واقعا به دردت نمیخوره، یعنی یه جورایی اذیتت میکنه. میری بالاتر اینجا 2 تا گزینه هست، یکیش ADS باتن فور روتیشن، یکیش فایر باتن فور کامرا روتیشن که باید خاموش بشن. بعد از این آموزش خیلی ساده همه به تو میگن چیتر. امیدوارم خوشت اومده باشه.